سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب و عالی باشه. ما امشب اومدیم به میدون صادقیه یا همون میدون آریا شهر قدیم و میخوایم تو این ویدیو حال و هوای این شب تهران رو با هم دیگه ببینیم. امشب چهارشنبه 25 ژانویه است و ساعت هم حدود 7 شب. میدون آریا شهر تو غرب تهرانه. اینجا هم یکی از ورودی‌های مرکز خرید گلدیسه، یکی از مرکز خریدهای قدیمی این منطقه که همین اول ویدیو بهتره که بریم و یه نگاهی به این مرکز خرید بندازیم. همونطور که توی ویدیو هم مشخصه دارید میبینید، اینجا تقریبا همه نوع فروشگاه و مغازه داره. هم برای خانم ها مناسبه، هم برای آقایون مناسبه و همیشه هم لباس های بروز میاره و قیمتش هم به نسبت به نظرم مناسبه.
کیا رو فالو داره هسته شما؟ داداشی برای کی؟ اومدم اینجا تو از این زاویه هم میدون آریا شهر رو ببینید. امشب هوای تهران خیلی سرده و تقریبا دما حدود -1 درجه سانتیگراده، ولی میبینید که چقدر شلوغه. کلا این منطقه همیشه منطقه شلوغیه توی تهران. از اینجا به بعد دیگه ما وارد خیابون ستارخان میشیم، یکی از خیابون‌های قدیمی و معروف تهران که آخرش میرسه به میدون توحید. کلی رستوران نزدیک میدون توحید هستش که ما چند روز پیش یه ویدیو از اون طرف خیابون ستارخان گرفتیم و توی کانال گذاشتیم که نمیدونم دیدید یا نه. من برم بیام.
به نظر من خیابون ستارخان یه خیابون سرزنده ایه. من خودم خیلی از این منطقه خوشم میاد، چون هم شلوغه، همین که همه نوع مغازه و فروشگاه داره اینجا. مثل این پاساژ که ساعت و نقره و لوازم زینتی میفروشه که بهتره بریم داخلش هم ببینیم. یکی از چیزهایی که ایرانی‌ها خیلی دوست دارن با غذاشون بخورن زیتون و ترشیجاته که انواع مختلفی هم داره و هر جای تهران که برید مثل این مغازه که الان دارید می‌بینید ترشی و انواع زیتون میفروشن. نمیدونیم از کدوم کشور این ویدیو رو نگاه میکنید، ولی خیلی دوست داریم بدونیم که شما هم تو کشورتون از این مزه‌جات استفاده میکنید یا نه. اگه استفاده میکنید که خوشحال میشیم تو قسمت کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.
از نظر قیمت خونه و آپارتمان بهتون بگم که این منطقه یکی از مناطق متوسط رو به بالای تهرانه. قیمت هر متر آپارتمان تو این منطقه تقریبا بین متری 50 میلیون تومان تا 75 میلیون تومانه که برای مخاطبای خارجیمون بخوام بگم که بدونن میشه تقریبا متری 1200 تا 1800 دلار. یکی از دلایل گرونی این منطقه دسترسی خیلی خوبشه، چند تا ایستگاه مترو نزدیک این منطقه هست و کلاً به راحتی میتونید از این منطقه به جاهای دیگه تهران برید. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو نگاه کردید، خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. حتما نظرتون و پیشنهادتون رو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. اگر کامنتی دادید و تا الان به شما جواب ندادید این رو بذارید رو حساب تعداد بالای کامنت ها، ما حتما تک تک کامنت ها رو میخونیم و بهتون جواب میدیم. مثل همیشه براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم هر جا که هستید باشید. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.